ای نام تو بهترین سر، ای نام تو بهترین سر و آز، ای نام تو نامکی کنم ای یاد تو مونسی روانم، جز نام تو نیست بر زبانم. از قسمتی بندگی و شاهی دولت تو دیدی و هر کی خواد، از آتش ظلم و دود مظلوم احوال همه تو راست من. هم قصه نانموده داری، هم نامه نانوشته.
آنکه اندر عین دل او عیاری دیگر است. خواهم که به یاد عشق مجنون رانم سخن چو دوری مکنون. آفت نرسیده دختر خوب چون عقل به نام نیک منصور. در هر دل از هواش میل گیسوش چو لیل و نامش لیلی. جهان یک قطره از دریای عشق است. فلک یک سبزه از صحرای عشق است. زیکار عشق بهتر پیشه نیست به از صفرایی گدای عشق و شاهی انجمن باد بیا سلطان وقتی بهشتن بود. کناری آب و پایی به دو طبی شعر و یاری خوش موشی دلبر شیرین و صافی گوزار خوش علای دولتی طالع که قدری وقت میدانی. گوارا عادتی نشکرد که داری روزگاری خوش شبی صوبت خنی مردان دادی خوش دلی بستان. شبی صوبت خنی مردان دادی خوش دلی بستان. که مهتاب دل افروز است و طرفی لاله‌زاری خوب به همه تو بسر شود به تو بسر نمیشود. باقی تو تو ندیدیم چای
از دلداری کی قیس دیدش دل داد و به مهر دل خریدش. او نیز هوای قیس میجوست، او نیز هوای قیس میجوست، در سینه هر دو مهر میروست. چون پدر از عشق لیلی شد خبر، سالها نگذاشت برون آید ز در. از فراق یار میکرد ناله ها، از فراق یار میکرد ناله ها، یافت راهی و فرار کرد از ایشان. ما به قصد جستنش پرداختیم، چون نیافتیم بر بیابان تاختیم. پس به ذکری نام حق گشتیم بند، دست سوی رحمتش کردیم بلند. یا خدایا کن نظر شوریدگانی خویش را، یا خدایا کن نظر شوریدگانی خویش را. سوی فضلت کن همانه آسیانی خویش را، سوی فضلت کن همانه آسیانی خویش را. زشتی روی همه از حسن تو دارد دمه، زشتی روی همه از حسن تو دارد دمه. ماهی مسکین کن رخی زندانیانی خویش را، ماهی مسکین کن رخی زندانیانی خویش را. نامی زندانی کنم فلکن زبان زانودگی، نامی زندانی کنم زبان زانودگی. سبا شبه کردی از یادی خدا ما را بدر. ما در عشق پاکی حق پرداختیم، قلب خود را خانه او ساختیم. راز میگفتیم با خالق خویش، کردی ای جاهل صفت ما را پرش. هر بودم در حب لیلی چنان که نبودی پیش من چیزی ایام. عشق مخلوقش نمود بر من چون تو چی سان در عشقی اون باشی امین. گر تو را نادیدنم کاری خطاست، تو من را دیدی بگو صدقت کجاست. ای پلیدی تندخویی بدکار، نام لیلی را بلند هرگز میاد. یا خدایا نس از لیلی بشو، دوست کن ما را به دست او. یا خدایا ای بابی سودم
گاهی رو ما بیمار میشن برون کن خواب رو از چشمی اسرار که تو پیدا شده اسرار میشه اگر تو مشتری گردی مهدر و گردی دون پدید دوار میشه زبان بستم ولیکن منم گویایی به گفتاری میشم منم گویایی به گفتاری میشم ای گشت خیالی از خیالم بوی نشمیده از ویسالم چون میرودن قدم در این دشت با آبی رهایی ریگی این دشت چی گویم تا جانی بیکوی تو روانم آبی را و زخمی پا ندانم افسانه رگی بیابان یا مشکلی خاری مغیلان مانع نشود محبتم با جز کوی تو کی روم دیگر جا من چی در پای تو ریزم که خدای تو بود صبر چیزیست که شایسته پای تو بود تا تو جای شده سرگیروان در دل من هیچ کس توی نمیسمرم که به جای تو بود خوش بود مالای دل سوختگان که سری درد خاصه دردی که با امید دوای تو بود خاصه دردی که با امید دوای تو بود با امید دوای تو عیش! با امید دوای تو اکنون سری خیش کرد و از این سهلتر مطلب پیشی و باری دیگر ببینه بطر چه دشمن ببرد سرت بدره سر جانان ندارد هر کی او را خوفی جان باشد و جانگر صحبت جانان براید رایگان باشد برد او را ولی روی را چرا نهان کنید از مردمی چشم این را خاصیت آن است که از مردم نهان باشد نخواهم رفتن از دنیا مگر در پای دیوارم که تا در وقتی جان دادم سرم بر آستان باشد شمشه از تو نتوانم که روی و دیل بگردانم وگر میلم کشم بر چشم میلم همچنان باشد ما را گلی از روی تو چیدن نگذارم چیدن چی خیال است که دیدن نگذارم دل شد سی دوستت پارم فریاد که این خواب رزدان رو جامه دریدن نگذارم بله
ذره در از همه شعبه ذره درد از همه شعبه بردیم هر دو را من نزدیک شاه شد از این خزیه آگاه لیلی را چه هوش بر سر آمد پدرش و پیش بود ای جان پدر چه حالت هستی؟ سرمایه صد خجالت هستی گر او و جمال توست عاشق شدن از تو نیست لایق پس از این دوای من چیست؟ مشغولی کدام کار باشم؟ مشروفی کدام یار باشم؟ برده زی دلم قرار و تسکین مسکین منی دردمندی مسکین سختی دهر ناکشیده ای تلخی عمر ناچشیده خار است به دیده خلایق داماده او به من چه لایق دیوانگی همه نماید دیوانه حریف ما نشاید مجنون که سیاه و خوشحالی است دیوانه و مستون مغبالی است دیوانه مهنتی فراق است آشفته ز درد اشتیاق است دنبال هوس مرو از این پس گر زان که هوس بود همین بس جز کینه‌وری نیست صاحب مهری پدری نیست صاحب زنجیری خمم و پا کشیدن مجنونی مرا زی من بریدن یارم از چشمه عشق ده مرا نور این سرما مکن زی چشمی من دور گرچه شدم چو مویش از غم یک موی نخواهم از سرش کم یارم شاهم لیلی زی نفیری او بداغ است کین باد هلاک آن چراغ است ایهد بکر گوش بالش تا باز رهد محض و بالش
ای بار جهان و دوش بسته خوب اندیشه کن بیرفت راهی دیگر پیشه کن چون میخوام اگر رسد به سر زینجا نکنم و رفتن آهم خلافی رای سلطان رای جستن و خونی خش باشد دست شستن. لیلی نکنید چای حرسی ما هست کس را سوی ما دسترس نیست نه کاری تو کاری هیچ کس نیست. شدی زیدر کشیدن از ضربه دره ها چشیدن بیکش سر از هوایش اندیشه تهی کن از وفایش. ترک غمیش کاری من نیست این کار به اختیاری من نیست تا هشت رهی و پاش گیرم هر لحظه به خاکی پاش میرم. ای درویش بدخور چی در ماندگی به دلت آمد؟ بگو چی از نهان در دلی زاده کرد از چنین بخرارت. عشقبازی نه من آخر بر جهان آوردم. شما از صورت حال دلی من بخبره راست دل هیچ نگویم که ندانه دردم. هی دیوانه تو را چی عاشقی شد؟ اگر تو آدم میبینی و مثل ما اشرت میدم خدا کرده است چون این خارزار نموده در صلیب عشق دارد. هرچند که عشق دردناک است آسایش سینه های پاک است هر جا عشق است پاک بازی است هر جا عقل است حیله سازی است. شما با جنون عشق بازی خود را رحمت حیله سازی. زید چوبیلی وجودی ما می‌آراست دانستی فعل ما چی برخواهد خواست؟ حکمش نیست هر گناهی که ما را پس سوختنین روزی پیامبر زی کجاست؟ خدا رحمت زی حیله عقل آزاد شوید از آن حیله عقل تا زود برشت پای عشق آزود از یک سوی عشق. شوهم این سلسله متناموسم چی فرمانه کسی نفیق برگی تا شفتم مستمر مایه اون نیست سزایی من مایه. ای تورنمک این چی حرف است؟ این خاص او گل
زیدن داده ها زمیر خود شد ماهی نشود سر جداز کن اون بهت سی سالی لیلی برکن دست از صدق ندار آتا میمون براید یا تن رزد و جانا یا جنزی تن براید یک شد فرمتن را بعد از غفار دیگر از آتشی درونم دود از گفان براید خاطر و صلاح او گماره لیلی و نکای او دراره شاهم گل را نباید به دهزاد دادن پرزاد به دهزاد دادن دیوانه و مست و خاکسار است دامادی او تمام آر است شاهم دیوانه مهنتی فراق است آشفته صفت اشتیاق است لیلی و نکای او درآید اندوه ز سینه‌اش برآید امروز این روزی عمر بر جوست میباید کرد کار خود راست فردا که عجب اینا بگیرم حضوری ما جهان کجا پذیرد دانی چیزم دارم بیا میخواهی دانی چیزم دارم ابر کیدم بیابان آتش
تازه بودی باقی جوانی رفتی با حیاتی جاویدانی من نیست چوبان کشایم این بند آیا ما بعدی لحظه چند کسی خاک را سماوات بگیرد بمیرد و این نفس ببوید که این نفس چوبان دست و شما همچو اسیرید شکر ازیت رو که دیدم یافتم ناگه ره من سوی تو چشمی بینایم زدیدم کور بود چشمی بینایم زدیدم کور بود یافت نور از نر کسی جادوی تو بس میگفتم کو بیسالو کو نجات بس میگفتم کو بیسالو کو نجات بردی کوکو مرا با کوی تو بس میگفتم کو بیسال و کو نجات بردی کوکو مرا بر کوی تو القصه که آن دو یار با هم رفتند ولی رد ما
کس نیست در این جهان فانی ماند به جهان جاودانی. تو خفته و عمر می رود تیز، ناگه اجل رسد که برخیز. برخیز که روزگار بگذشت. بیشتر که وقتی کار بگذشت. با تو زی جهانی به نشانی گفتیم نشان دیگر تو